دو سپاه در برابر هم سفارایی کردند. ارتش شاهنشاهی ماد و سپاه امپراتوری لیدیه. 5 سال است که با هم می جنگند، اما این بار به تردید افتادند. انگار نه انگار که تا همین 1 ساعت پیش سربازان دو سپاه در میدان نبرد خون هم را می ریختند. ما در حدود 2600 سال پیش هستیم. امروز اتفاق خاصی در این مکان رخ می دهد. دقیقاً در 7 خرداد ماه سال 585 قبل از میلاد، حدود ساعت 3 بعد از ظهر. اما چطور تا این اندازه دقیق می دانیم؟ جنگ را فعلا رها کنیم و این مرد را بشناسیم. تالس اهل میلتوس، شهر یونانی تبار غرب آناتولی در ترکیه امروز. تالس فیلسوف، ریاضیدان و اخترشناس بود و 40 سال قبل از آنکه جنگ قصه ما رخ دهد از دنیا رفته، اما گفتند در زمان زندگی خبر از وقوع رویدادی داد که اتفاق افتاد، همان که جنگ را برای دو سپاه ماد و لیدیه متوقف کرد. اما این دو سپاه چرا در نبرد بودند؟ داستان را از هرودوت بشنویم. او میگوید هوخشتر پادشاه ماد در پی سکایی هایی بود که به او خیانت کرده و به لیدیه پناه برده بودند. کسانی که در دربار شاه ماد میزیستند، ولی به خاطر رفتار تند شاه کودکی اهل ماد را پخته و گوشت آن را به هوخشتر خورانده بودند. الیاتس فرمانروای لیدیه هم آنها را به ماد تحویل نداد و جنگ در گرفت. 5 سال جنگ پیاپی که نتوانست برنده‌ای را مشخص کند. سلسله نبردهای فرسایشی و سختی که انگار پایانی نداشت. همینجا یک نکته را بررسی کنیم. پس ندادن سکایی‌های فراری که هرودوت تعریف می‌کند شاید واقعیت داشته، اما نمی‌تواند دلیل اصلی جنگ باشد. مادها قدرت تازه‌ای در منطقه نبودند، اما چند سالی میشد که از مرزهای جغرافیایی قومی خود در کوههای زاگرس فراتر رفته و بزرگترین امپراتوری زمان شده بودند. از شرق تا سیردریا، آن سوی تاجیکستان و ازبکستان امروز، و از غرب تا رود هالیس، قزل ایرماق امروز در میانه کشور ترکیه. هم مرز با امپراتوری قدرتمند لیدیه که تا غرب آناتولی را به تصرف درآورده و جزو قلمروی خود کرده بود. دو قدرت بزرگ امپراتوری ها و حکومت های بسیاری را پایین آورده و به اینجا رسیده بودند. از همهشان مهمتر امپراتوری آشور در شمال عراق امروز که مادها توانستند با کمک بابل آن را به طور کامل نابود کنند. پس وقتی دو قدرت ماد و لیدیه به هم رسیدند، انگار چاره‌ای جز جنگ نداشتند. جنگی که به هر حال با هر بهانه‌ای پیش می آمد. اما در آغاز سال 6 این سلسله نبردها ناگهان اتفاقی افتاد که امروز برای ما کاملا طبیعی است، اما آنها را به شدت ترساند. همان که تالس دانشمند اهل میلتوس پیش بینیش کرده بود: خورشید گرفتگی. هرودوت تاریخ این اتفاق را در کتابش نیاورده، اما ناسا در تحقیقات خود آن را به طور دقیق محاسبه کرده. همان که اول این فیلم گفتیم. 7 خرداد ماه سال 585 قبل از میلاد بوده که خورشید پشت سایه ماه از نگاه زمین مخفی شد. این اتفاق را در آن سال میشد از قلب آناتولی هم دید، همان جایی که ماد و لیدیه درگیر نبرد بودند. آغاز گرفت خورشید ساعت 3 بعد از ظهر بوده و پایان آن 2 ساعت بعدش در 5 بعد از ظهر. خورشید در ساعت 3:55 به طور کامل سیاه شده که این گرفت کامل 3 دقیقه و 26 ثانیه طول کشیده. این اتفاق هر دو سپاه را به شدت ترسانده. در قدیم کمتر کسی می‌دانست که این نوع اتفاقات طبیعی است. آن را به خشم خدایان نسبت می‌دادند و نشانه نارضایتی طبیعت از اعمال انسان. البته چند باری سعی در پیشبینی آن کرده بودند. مثلا حکایتی وجود دارد از 2 دانشمند چینی به نام‌های هو و هی که 4000 سال پیش مأمور می‌شوند تا لحظه وقوع کسوف را تعیین کنند و چون نمی‌توانند شاه آنها را اعدام می‌کند. اشاره به کسوف در اسناد بابلی و آشوری هم آمده و داستان ما هم نخستین ثبت کسوف در تاریخ نیست، اما اولین باری است که نوشتن کسی توانسته آن را پیش بینی کند. البته اگر هرودوت درست نقل کرده باشد، چون دانشمندان امروز معتقدند تالس با علم و ابزار آن روزها نمیتوانسته چنین چیزی را پیش بینی کرده باشد. به هر حال با محاسبات ناسا توانسته ایم سال وقوع این کسوف را بدانیم، اما به مشکل دیگری برمیخوریم. اینکه طبق محاسبات خود هرودوت در آن سال پادشاه ماد ایشتوویگو یا همان آستیاگ بوده، نه پدرش هوخشتر.
ولی پژوهشگران این احتمال رو هم دادند که یا اندکی بعد از جنگ پادشاهی پسر آغاز شده و یا از قبلترش شاه شده و نبرد پدر را ادامه میداده. هرچه بوده در میانه نبرد روز به شب تبدیل می شود. این را هرودوت می گوید. اینکه دو سپاه می ترسند و کسوف را نشانه بدیومنی می دانند. پس سفیران صلح به سوی هم می فرستند برای آشتی و پایان دادن به این نبردهای طولانی و بی نتیجه. الیاتس پادشاه لیدی صلح را میپذیرد، مثل هوخشتر پادشاه ماد یا همانطور که گفتیم شاید هم ایشتویگو پسرش، هر کس که شاه بوده. جنگ تمام می شود و رود هالیس یا همان قزل ایرماق امروز را به عنوان مرز میان خود تعیین می کنند. اینجا باز مشکل دیگری پیش می آید. میدانیم تصور هرودوت از جغرافیای آناتولی تا حدودی اشتباه بوده. آن را گلوگاهی باریک می نامد، انگار آن را باریکتر از چیزی که در واقعیت است می دانسته. برای همین هم احتمالاً فکر می‌کرده رود هالیز از شمال تا جنوب آناتولی می‌آمده و آن را به دو بخش شرقی و غربی تقسیم کرده، در حالی که اینطور نیست و این رود تنها در بخش شمالی آناتولی است. برای همین هم امروز درباره مرز بودن آن میان ماد و لیدیه اختلاف نظر وجود دارد. از طرفی مکان این نبرد هم هنوز برای ما ناشناخته مانده و نمی‌دانیم در کنار رود هالیس رخ داده یا نه، اما آنطور که روایت کرده‌اند عهدنامه صلح با پیوند زناشویی محکم شده. ازدواج دختر الیاتس با پسر هوخشتر در حضور پادشاه دو سرزمین دیگر، سینسیس از کیلیکیه و لابینتوس از بابل، که هیچ کدام آنها را نمیشناسیم. گفتند لابینتوس احتمالاً یا نبونعید بوده و یا نبوکدنصر دوم که این یکی محتمل تر است. بابل دوست ماد بوده و میانجی صلح شده، اما چرا باید شاه کیلیکیه حضور داشته باشد؟ از آنجا که کیلیکیه مدتی تحت تصرف بابل بوده، این احتمال هم هست که سینسیس لقبی بوده مترادف با جنگجو در آن سرزمین که پادشاه بابل در آن زمان از آن خود کرده بود. پس احتمالاً یک پادشاه یعنی شاه بابل با دو لقب در میز صلح حضور داشته، صلحی میان ماد و لیدیه که سالها دوام می آورد، البته تا قبل از آمدن نیروی تازه که حدوداً 30 سال بعدش هر سه حکومت را ساقط می کند. ابتدا مادها شکست می‌خورند و ایشتویگو اسیر می‌شود. لیدیه در آن روزگار تحت فرمان کروزوس پسر الیاتس است و نگران از اسیر شدن شوهر خواهر مادی خود ایشتویگو، اما بعدی خود اوست که به اسارت در می‌آید. با باز شدن دروازه سرزمین سوم یعنی بابل، آخرین حکومت مقتدر منطقه هم به دست این نیروی تازه سقوط می‌کند. سپاهی که به فرمان کوروش حرکت می‌کند و نوع جدیدی از حکمرانی در جهان باستان آغاز می‌شود.